عرض سلام و احترام خدمت شما همراهان عزیزم. خیلی خیلی ممنونم که ما رو همراهی میکنید. به بنده انرژی خیلی فراوانی میدید که دنبال مطالب جدید، علمی و به درد بخور در رشته اورولوژی و آندرولوژی برای شما عزیزان باشم که دانش این رشته در شما عزیزان افزایش پیدا کنه. امروز میخوام راجع به موضوع جدید و همه‌گیر صحبت کنم و اون هم PRP است. PRP در رشته اورولوژی چه نقشی داره برای اختلالات نوز و کاربرداش در رشته اورولوژی براتون صحبت کنم، انشالله که مفید باشه. من دکتر علی اکبر کرمی، جراح کلیه و مجاری ادراری، اورولوژیست، آندرولوژیست، عضو هیئت علمی دانشگاه علوم پزشکی هستم و امیدوارم که مطالبی که در این کانال میذارم و وقت شما عزیزان رو میگیرم همیشه به درد شما بخوره. از کامنت های خیلی خوبتون ما رو محروم نفرمایید. خب، عرض کردم امروز میخوام راجع به PRP برای شما صحبت کنم. PRP یا همون من فقط یه بار این اصطلاح میگم که حتما الان اینجا شما متنش هم خواهید دید. پلتلت میگن یا پلاکت، فرق میکنه. ریچت پلاسما یعنی پلاسمایی که غنی از پلاکت هست. اومدن دیدن که پلاکت ها حاوی سلول های بنیادی و بازسازی کننده بافت ها هستند و اولین بار برای جوانسازی پوست صورت، مو و بافت های متعدد پوستی بدن ازش استفاده کردن. دیدن پاسخ خیلی خوبی میده و پاسخ درمانی ماندگاری هست و یک روش ضد پیری اونو اعلام کردن. یواش یواش رشته های مختلف اومدن دیدن برای بازسازی زانو، مثلا مفاصل و غضروف آسیب دیده و بعضی جاهای بدن جای دیگه استفاده کردن، بسیار مفید هست. مدتی هست، 2-3 سالی هست که این روش در رشته اورولوژی هم وارد شده و کاربردهای خیلی وسیعی پیدا کرده، تایید شده، مقالات بسیار زیاد اومده. شما الان سرچ بفرمایید PRP در اورولوژی یا دستگاه تناسلی یا در موارد جنسی ببینید بسیاری مقالات معتبر از کشورهای مختلف جهان چاپ شده در منابع معتبر مثل پابمد و NCBI آمده و میتونید مطالعه کنید که PRP چه اهمیتی در رشته اورولوژی داره و پاسخ به درمان چطوره. من در ویدیوهای مختلف جسته گریخته راجع به تأثیر و درمان PRP صحبت کردم، ولی این ویدیو میخوام اختصاصا راجع به PRP، تکنیک ها، روش ها و فواید، مضرات، عوارض برای شما صحبت کنم. طوری شده که کیت های مختلف PRP در جهان تولید شده. مثلا پیشات یکی از اینها هستش که توی جهان به صورت کیت هست و استفاده میشه و در کشور خودمون هم کیت های متعدد داخلی و خارجی هست که تاثیر متفاوتی دارن که ما میتونیم از اینها استفاده کنیم. کلینیک های زیبایی و پوست و مو زیاد از این روش استفاده میکنن، ولی ما در کلینیک خودمون برای مسائل جنسی، برای اختلال نعوذ، برای انحنای آلت، برای جوانسازی، برای رفع سکته آلت تناسلی از این روش استفاده میکنیم. فرد وقتی که کاندید این روش میشه یعنی اینکه بافت‌های نعوذیش پیر و فرسوده شدند و نیاز داره که جوانسازی براش انجام بشه و هدف ما از انجام PRP سازی مجدد بافت‌های نعوذی در آلت تناسلی است و به حالتی که از فرسودگی و از بین رفتگی به حالت فرش و جوان در میاد. وقتی فرد کاندید شد از خون خودش گرفته میشه، داخل سانتریفیوژ گذاشته میشه، پلاسمای اون که حاوی پلاکت هست جدا میشه با استفاده از کیت و محصل آنچه که آماده تزریق میشه یک پلاسمایی هستش که غنی از پلاکته و پلاکت اینجا باعث میشه که اون استم سلول ها یا همون سلول های بنیادی آزاد بشن، بشینن در بستر بافت های نعوذی و شروع کنن به رشد.
انگار که شما بیاید دوباره بذر و دانه یک بافتی رو در اون بافت بکارید و بازسازی کنید. در تمام رشته‌های مختلف پزشکی پاسخ بسیار خوبی داشته. من سرچ کردم دیدم که بازسازی بافت‌های نعوذی با استفاده از PRP و استم سلول‌های بنیادی بسیار نتیجه بخش بوده. حتی اومدن در بافت‌های مغزی استفاده کردن، دیدن ترمیم خیلی خوبی داره. در کبد استفاده کردن، در مفاصل استفاده کردن و بسیار پاسخ خوبی داشته. افرادی که در موضوع جنسی اختلال نعوذ پیدا کردن، دیابت، سیگار، فشار خون، فرایند پیری، بیماری‌های مزمن، استفاده نکردن طولانی از آلت تناسلی، همه اینها باعث از بین رفتن بافت نرمال و تازه آلت تناسلی به نام بافت اسفنجی میشه. PRP میاد بعد از مدتی یواش یواش این تاثیر رو میذاره. البته اینطوری نیستش که با تزریق ظرف 2-3 روز این اتفاق بیفته. یه پروسه زمان بره، نیاز به رشد بافت داره و بافت باید تولید بشه و برای تولید و رشد بافت حداقل 2-3 ماه زمان لازمه. بهترین زمان 3 ماه بعد هست که نتیجه خیلی خوبی رو میده. همه اینها به شرطیه که فرد عامل زمینه‌ای رو برطرف کنه. اگه دیابتیه قندش رو کنترل کنه، فشار خون کنترل بشه، دخانیات و سیگار قطع بشه. در غیر این صورت به صورت موقتی درست خواهد شد و پس از آن دوباره برخواهد گشت و اون بافت تازه رشد کرده دوباره آسیب میده. انگار که به همین گیاهی که اینجا هست من خب بخوام اینو بازسازی کنم، دوباره بیام اینو آسیب بهش بزنم، اکسیژن نرسه بهش، مثلا مواد غذایی بهش نرسه، قطعا دوباره آسیب میبینه. پس بازسازی هر بافت آلتی انجام میشه و باید عامل زمینه‌ایش برطرف بشه تا این بافت دوباره بخواد سرحال بمونه و عملکرد طبیعی خودشو به دست بیاره. وقتی این بافت ها به مرور زمان آسیب دیدند، اون اکسیژن خون به اونها نمیرسه، چون بافت فعال هست که اکسیژن خوبی مصرف میکنه و خون رسانی خیلی خوبی داره. برای همین بافتی که فعال نیست اون اکسیژن کافی بهش نمیرسه و بافت دچار فرسودگی و پیری و نخوت میشه و با PRP ما میایم اینو اصلاح میکنیم. همزمان ورزش، تولید اکسیژن فراوان و در ویدئوهایی که گفتم راجع به نیتریک اکساید، افزایش نیتریک اکساید، کارهایی که باعث افزایش نیتریک اکساید میشه رو انجام میدن و بافت نعوذی خیلی طبیعی رو به دست بیارن. حتی اون بافتایی که تحلیل رفته، لاغر شده، کوچک شده هم با PRP دوباره اصلاح میشه و دوباره برمیگرده به حالت نرمال و عملکرد نرمال خودش رو به دست میاره. اکسیژن رسانی اون بافت افزایش پیدا میکنه، خون رسانی اون بافت افزایش پیدا میکنه و حالت نرمال به دست بیاد. پس با انجام PRP و صبوری و رفع عامل زمینه‌ای و تغییر سبک زندگی قطعاً بافت جدید و نوعی خواهیم داشت که اون عملکردی رو که از این بافت ما انتظار داریم دوباره برمیگرده و نرمال میشه. به هر حال PRP در رشته پزشکی بسیار سرعت بالایی داره رشد استفاده از اون و رشته اورولوژی هم از اونها غافل نشده و وارد این رشته شده. حتی برای جوانسازی بافت‌های خارجی مثل کیسه بیضه که احساس پیری میکنن یا بافتش چروکیده شد و میشه از اون برای اونها هم استفاده کرد. حالها دارم باز مقالات زیادی هست، تلاش‌های زیادی داره میشه برای بافت‌های دیگری فرسوده، ولی هنوز برای مثلا بزرگی پروستات استفاده نشده و ممکنه در آینده برای اونها هم استفاده بشه. در کلینیک ما PRP به طور روتین داره انجام میشه، نتایج خیلی خوبی هست. یه معیار استاندارد داریم به نام IIEF یا همون معیار نعوذ که شماره بندی میشه. ما اومدیم دیدیم مثلا افرادی که IIF پایین دارن ازشون فرم پر میکنیم در کلینیک و بعد این عدد ثبت میشه، میبینیم که 6 هفته بعد و 3 ماه بعد نتایج اصلا واقعا چشمگیره و نتایج خیلی خوبی داده و IIF بسیار بسیار خوب شده و نعوذ خیلی خوبی رو ایجاد کرده. برای همین برای هر کار علمی نیاز به خطکش داریم، نیاز به یک معیار داریم. خطکش ما در
اختلالات نوز همون جدول IAF هست که یک جدول بین‌المللی هست، فانکشن نوز رو محاسبه میکنه با اون اعداد و عدد میدیم. کسی که مثلا نوز کم داره در طی هفته زمان اینها ثبت میشه و بر اساس این خطکش و معیار نتیجه و پاسخ درمانی به PRP مشخص میشه و ثبت میشه که من انشاءالله پس از جمع‌آوری این دیتاها یه مقاله رو در این مورد انتشار خواهم داد که نتیجه PRP در کشور عزیز ما در افرادی که اختلالات نوز داشتن، بیماری پیرونی داشتن، سکته آلت تناسلی داشتن، نتیجه چی بوده و تا حالا که چیزایی که ثبت شده، آمارهایی که داریم نتایج خیلی خوبی داده. انشاءالله به صورت بین‌المللی و به صورت علمی مقالهش در اختیار شما عزیزان قرار خواهد گرفت. انشاءالله که همیشه شاد و سلامت باشید، به عمر 150 ساله فکر کنید تا بتونیم بافت‌های جوانی دوباره در بدن شما ایجاد کنیم که در طول 150 سال برای شما کاربرد داشته باشه و از زندگیتون لذت ببرید.